بچه ها من اسکین ندارم درسته ماینکرافت هم جدیده. من ماینکرافت یکی از دارم باورتون نشه. من یه ببخشید کات میکنم. خب بچه ها نگاه کنین اسکینم لباس اولی من تاخیر حالا میدم دنبال لباسم. این لباسم بچه به اون چیزی که فکر میکنین فکر نکنین. خدا شانس بنده بیشتر شانس بنده نبا بگی تو مسیحی شدی. اینو من شخصیت جدیدم. حالا بریم بازی رو دانلود کنیم. بریم به خونه خوشگل بریم. تو نکش برای ما آدم میگه خونه بیسنم یه خونه خوشگل لوکس شیک. لایک و سابسکرایب راستی شما هم یادتون نره. راستی قرار خونه خوشگلی درست کنم. خب بچه ها نگاه کنین کریتیو یادتون باشه کریتیو کنین. اما نمیدونم خودم به طور تصادفی رفتم ماینکرافت هپیکست رو آوردم. کریت انیوی آخرش ماینکرافت والا داره میاد. الو فرار کردین از دستم بچه ها. لایک هم کنین خب ساب هم کنین. شما 3 ساله که همه متنفر شدین خلاصه. اصلا من لایک نمیخورم نه ساب میخورم هیچی نمیخورم. چیکار کنم؟ لطفا تو کامنت هم بی احترامی نکنین. باشه شما اون سکانس رو میبینین؟ این گلا یکی بده گفتم خب شجرت کنیم والا کس کرد دور خودم باشه این گلا این گلا همین الان اومدن. اینو همین الان جلوی چشم خودم مثلا اومدن. آره دلیل اینا کجا اومدن؟ بریم ببینیم. نگاه کنیم اینا مال کجا یعنی اینا نکنه مال این عضو اینجا یعنی. آره دیدمش اینا اما که ندیدم چرا. راستی چند تا آیتم اینجا اومدن. این برگا رو نگاه نکردین ها. اینم نگاه نمیتونین. اینم نتونستی. اینو که گفتم ولی میارمش. بیا این مختلف ها رو هم نگاه کنین. اینا همین تخمه مختلف هم اسمشون لفلیتر فایر فلای باش کاکتوس فلاور وینگ فلاور اگ براون اگ بلو اگ. حالا که اینا رو فهمیدین یه چیزی بهتون میگم که جیغتون برد بشه. تکسچر اسپانفیکای همه حیوونا میشه فهمید. من میخوام مرغ، زنبور، گاوه، خوکه، گوسفنده، سگه. بعدش اینا یه ویدیو بگم برای اینو درست کنم. اصل مطلق رو نمیخواین. اینو نمیخواین آره؟ اینو میخواین. همه تون اینو دوستش دارین. تا حالا باهاش هم میخواستین پروازم کنین. اما اینو من دارم براتون. خب بچه ها نگاه کنید. اگر میخوای
نه نگاه کن این خودشه و اینا همون زینای جدیده ولی مشکل داره اینا انقدر تکون میخورن یا ببین میخواد فرار کنه باشون میریم دور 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 بریم دور دور بزنیم دور کنیم و حتی درختاش هم ازشون برگ میریز باورت نشه توی آپدیت و حتی میتونیم روی هپی گس وایسی نمیره چرا؟ برو دیگه تو هوا حتی بچه راستی بهتون اینو نگفتم نگاه کنیم کوش اینو که گفتم بهتون رو چی نبر کن یه رقیقه این سخود نکنه حالا با اون چیز رو پیدا کنم کجاست وای کوش فقط تو ارمنستان من ارمنستان زندگی میکنم بچه تا اینجا رو میبینید نه خوبه اما ما با این پرواز کنیم خیلی کنترل سخته اما ما الان فقط بخوام بچه بهتون این رو بگم خیلی سخته این کنترلش باش بریم تو آسمون با خیلی ارتفاع زیاد کنیم ما خیلی بالا بریم شما فکر کنیم اون چیز مشکی ندر پورتاله ولی نه اون فقط یه چیز معمولیه یه قار باشه چقدر سخته میریم تو آسمون حتی بچه خیلی میگن تو آسمون اچ پی هپیکس پر میشه هپیکس فقط تو ارتفاع اچ پیش پر میشه باید یه جایی بریم بذار سروایول شیم گیم رو سروایول میکنیم حالا دفولت رو باز کردیم بچه ولی یه چیزی کار نمیکنه که یه قدنمای تو تبلیغ قبل از اینکه هپیکس بیاد یه تبلیغ ماینکرافت فشاری که گفتی اینجا یه قدنمای کوچولو میاد که اگه دوستاتون رو پیدا کنید ولی من که الان دوستم نیومده اون تو کالافه کال آف دیوتی اگه نمیدونین برین سرچ کنید اون یه چنل معروف داره آها اینجاست دیگه میریم توی ارتفاع دارم جوری فشاری میشم دیگه نمیتونم تحمل کنم
کریتیو میکنیم، جرش میدیم دیگه، اصلا درست رفتار نمیکنه. این ناموس دیگه. راستی اینم اضافه کردیم. این ناموس دیگه نداره. بیا مرد. اصلا این چیز خوبی دراب نمیکنه، میدونین. خودمون میریم میریم. بچه راستش بگم جا خالی اصلا نمیذارن اینجا. بچه من اینجا یه دقیقه میبندم چون که خیلی طول میکشه. اون لایکوسا بود دارم 5000 بار میگم بکوبین. من یه لحظه حواسم پرت شد، نیاز به کمکی بدم که ندارم. الان در حال ویدیو خودمم. ببین ما همه این برگا رو جمع میکنیم. البته ما هنوز خونه رو نمیخوایم درست کنیم، یه برگا رو همینجوری خب بچه میبینیم دیگه. این برگا یه چیزی تو مایه یه چیزی تو مایه کیک مونه که گازش میزد اینا رو ما همیشه. چون ما با کیک ها خاطره داشتیم. و بچه اگه بهتون بگم به خلاصه اینا به فارسی میشه به برگای مرده. ببینید اینا اینجوری میافتن رو زمین دیگه میمیرن، اینجوری دیگه چرک و پورک میشن. من اینجا تمیز کنم بعد میرم همه چی میپوشم دیگه سروایول میشم. ولی البته آرمور نمیپوشم چون که دیگه چیت هم حساب میشه. خب همه برگا رو برمیداریم. همه این بلاک ها رو بندازیم دور. خب حالا دیگه من اینجا پیک میکنم که برم منطقه خودم. خداحافظ. البته ویدیو تموم نشد.